امروز یک شنبه 1 دسامبر آذر ماه در خدمتتون هستم. بریم ببینیم که میتونیم این هفته چه قیمتی ها روی بیت کوین ببینیم و اصلا جهت بیت کوین این هفته میتونه به چه سمتی باشه. قبل از اینکه من بخوام تکنیکالی چارت بیت کوین رو نگاه کنم، یه سر میزنم به سایتی به اسم blockchaincenter.net. این سایت یه داده خیلی خوبی بهمون میده. قبلش می‌خواستم یه نگاهی بهش بندازیم، حالا این مال آد سیزنش هست. اینجا میاد به ما میگه که الان تو این بره زمانی که هستیم بهتره بیت کوین مثلا پوزیشن باز کنیم، یا حالا واسه اسپات یا واسه فیوچر یا آلت کوین. الان از منطقه 50 که موسمن هست رد شده و تا 70 رسیده، یعنی نسبت به داده هایی که داره میگه که الان آلت سیزنه، یعنی بهتره موقعیت هایی باز کنید که روی آلت کوین ها باشه تا خود بیت کوین. یعنی آلت کوین هایی که جا موندن، حالا چه به پیر BTC یا چه به پیرای مثلا حالا دیگه پیر دیگه که نداریم، ولی آلت کوین هایی که جا موندن الان دارن حرکت میکنن، حرکت های گنده ای هم دارن میکنن. بیایم پایین ترش 50 تا کوین که توی این 90 روز بیشترین رشد داشتن. XLM بود که تقریبا 500% رفت، دوج کوین بود، بعدش سوی، بعدش OM، اچبار، آلگو، XRP و به ترتیب همه کوین ها به نزدیک های این صف طولانی بیت کوینه که فقط با 71% بوده. یعنی شما میتونستید یه مقدار بیت کوین ها بگیرید، هولد کنید، ولی توجه بیشترتون میتونست روی میم کوین ها، آلت کوین هایی که حالا چه شبکه مختلفی داشتن، مثل شبکه سولانا یا مثلا خود سوی، تون. حالا من نیدم حرکتی بکنه، خود تونم الان تقریبا 4 تا مونده به آخر، حرکتی ها از تون ندیدیم. اگه دوست دارید تونم واسهتون بررسی کنم، حتما توی کامنت ها واسه من بنویسید که به تون و میم کویناش و حالا چیزایی که روی تون هست اشاره‌ای داشته باشیم. دیگه سایت تموم میشه. خیلی ابزارهای خوب دیگه هم داره، ولی بیشتر کاربردی که واسه ما داره اینه. من برم دیگه تکنیکالی چارت واسهتون بررسی کنم که وقتتون الکی گرفته نشه. قبلش بریم هفتگی بخوایم تحلیل بکنیم این هفته چی داریم میبینیم. من اینو پاک میکنم، یعنی پاک نه، چشمو ببندم. بله چشمو ببندیم. این هفته ما می‌خواستیم یه اصلاحی انجام بدیم. اصلاح تقریبا تا نزدیکای 90,000 تا هم اومد. میشه گفت اصلاح به نسبت خوبی بود تا این کف ما اومد و از همونجا ریجکت شد، داره رو به بالا تقریبا حرکتشو میزنه. این دیدی که به من میتونه بده اینه نسبت خریداران و فروشندگان اینجا بیشتره. یعنی حالا ممکن بوده از اینجاها یه عده خوب خریدن تا این جاها اومدن منتظر موندن، یه عده تازه اینجاها خریدن، بالاخره یه سیو سودی چیزی بوده که صورت بگیره. پس به نظر من این میتونه نشان از این باشه که ما میتونیم در آینده نزدیک، حالا میشه بعد از کریسمس باشه، میشه چند ماه بعدش، مثلا تو سال 2025 بعداً مثلا 2-3 ماه بعد اتفاق بیفته، ولی حرکت بلند مدت سودی رو ما میتونیم ببینیم. ماهیانه رو من یه سر بزنم چون ماه تازه باز شده. بخوایم ماهیانه رو یه نگاهی بندازیم، حرکتی که زده شده حرکت به شدت بدیه واسه ما. حالا میگم چرا این حرکت میتونه واسه ما بد باشه. البته خیلی هم نمیشه خورده گرفت، تقریبا تا الان بیت کوین همین حرکت رو زده، یعنی از جایی که شروع کرده 2010 تا الان تقریبا همین حرکت رو زده. منو دلیل پیدا نکردم واسهش که بگم چرا برگشته میخوره. نگاه کنید حرکت سودیشو تقریبا از این سویچه انجام داده. حالا یکمش تو این چیز ابره هست، این برگشت نخوردنه یه دلیل میتونه داشته باشه. اینجا هم باز به همین صورت، باز از ابر سبز رفته، بازم نمیدونم چرا بازم همون حرکت ها انجام داده. یعنی اگه بگیم اینجا یه برگشت رو مثلا بهش انجام داده، خب دفعه قبلی انجام نداده، یعنی 2017 انجام نداده. الانم باز یه حرکت اینجوری رو اینجا زده. من بخوام مثلا گذشته نگاه کنیم، ببینید اینجا اومده این حرکت زده 356% رفته. حالا ما بیایم اینورم مقایسه کنیم. اینو من در نظر میگیرم دوجیه، حالا یکم بالاترش اینجا اومده یه همچین حرکتی زده 356% ما بخوایم در نظر بگیریم، 356 میشه تقریبا اینجاها 212,000 تا. من تارگت همینجوری بندازم به امید حالا روزی که برسه یکم ما هم منم بکنیم این وسط مثلا. من تارگت با بنفش میندازم 200 تقریبا 15,000 تا، حالا عدد روندیه 212,000 تا. ببینید اومده اینجا، وقتی اینجا رو شکسته تقریبا 400% اومده بالا. بعد یه اصلاحی انجام داده. بذار ببینیم چقدر اصلاح انجام داده. 75,000 تا اصلاح انجام داده. از این جایی که رفته 75,000 تا اصلاح انجام داده. 75,000 درصد، ببخشید اگه جایش هم گفتم 1000 درصد منظور من بود.
بخوایم مثلا بگیم نصف اون 400,000 تا، یعنی ما میتونیم تا مثلا همون 75,000 تا رو هم بخوایم در نظر بگیریم، 75,000 تاش مثلا میشه 52,000 تا، یعنی کف بیت کوین میتونه اینجاها باشه. بگیم اصلاحمون هم کمتر باشه، حجم مارکت میره بالا، توتال میره بالاتر، میشه تقریبا کجا میشه 68,000 تا. فرض مثال دیگه این سقف رو در نظر بگیریم دیگه، تارگت همین جوریه 67,000 تا که اینجا دوبار تست بوده، اینجا هم رنج زده. 68,000 تا کجاست؟ 68,000 تا میشه اینجا میشه شکست فیک 4 ساعته ما. یعنی وقتی ما میایم این پارامترها را کنار هم قرار میدیم، میتونیم آینده رو تا حدی واسه خودمون روشن‌تر کنیم. اینکه اتفاق میفته یا نه دلیل بر این نمیشه که حالا مثلا ما نسبت بهش بخوایم پوزیشنمون رو باز کنیم یا ببندیم. یه دید کلیه. سقف بیت کوین من 215,000 تا در نظر گرفتم واسه خودم، ممکن بیاد از 180,000 تا، ممکنه نرسه، ممکنه بیشتر بره. این سقف و کفیه که من پیش بینی کردم واسه بیت کوین. حالا اتفاق بیفته خوشحال میشیم، اتفاقا نیفته کاری نسبت بهش انجام نمیدیم، مسیر خودمون. وقتتون رو تا الان خیلی گرفتم، برم روزانه‌شو یه نگاهی بندازم. روزانه خب قبلش اخبارم یه نگاهی بندازم. معاملات فیوچرز بورس کالای شیکاگو CME قیمت بیت کوین رو به بالای 100,000 دلار رسون. این دید اینو بهمون میده که اینجا که ما شادو زدیم، دلیل بر این میتونه باشه که ما 100,000 توی اسپاتش هم بتونیم ببینیم. پس فیوچرز 100,000 تایی میتونه اسپات 100,000 تایی هم واسه ما رقم بزنه. قطعی نیست ولی میتونه همچین حرکتی واسه ما داشته باشه. حرکت ما سودی 4 ساعته رو بخوایم بریم نگاه بندازیم، روزانه که بخوام نگاه کنم واسهتون، بعد از اینکه کندلا رو حمایت کرد تا حدی، اینجا داریم میبینیم که ما یه برگشتی رو داریم از سمت تنکان و کیجن میبینیم به هم دیگه، چون یه گپی بینشون افتاده بود، هم شکلی اجزا هم دیگه تقریبا خراب شد. اون گپ رو انگار میخوام پر کنن. حالا بخوان ریزشی کنن کندلا رو، میتونن یه بار دیگه مثلا بیان اینجاها، از اینجاها پاشن یه حرکت سودی بزنن، ولی این گپ رو میخوان حالا به هر صورتی، چه نزولی چه سودی، پرش کنن، بیان مثلا نزدیک به هم دوباره کراس سودی انجام بدن برن بالا. فعلا دیدی که یک روزه بهمون میده اینه که فشار نداریم، تقریبا حرکت نزولی هم اونجوری نداریم، یعنی نیومده شکار چیش کنه، اومده انجام بده ولی کندلا تمایل نداشتن، یعنی اومدن ریختن ولی خریدارا انگار زورشون بیشتر بوده. بریم 4 ساعته. توی 4 ساعته ما ADX خب داریم میبینیم که تقریبا بازه 20 تا داره نوسان میده. توی تنکانسن داریم میبینیم که رفته بالای سر کندلا و داره فشارش رو میده سمت پایین. برای اینکه بتونه رد شه و فیکش نکنه یا بگیم مثلا این 4 ساعته ابر رو بیاد پسش بگیره، میتونه اینجاها رد شه، اینجاها یه حرکتی بزنه، حالا نه انقدر سری بیاد اینجاها بعد از اینجاها بخواد رد شه، یه همچین حالتی میتونه ببینه. چون کیجن داره رو به بالا میره و تنکان هم داره رو به پایین میاد، این یه قدرتی رو بهمون نشون میده. ولی خب الان یه گپی هست بینشون، کندلا وارد اون گپی شدن، پس ما خیلی نمیتونیم نسبت بهش تصمیم گیری درست کنیم. بس صبر کنیم ببینیم میخوان کراس نزولی انجام بدن، میخوان حالا فلت شن کراس سودیشون رو بعدش انجام بدن یا چی. چون ابرم اینجا اگه دقت کنید 0 درجه شده و یه ابر تقریبا بدون حالتی رو داره بهمون نشون میده. اینو من یه زرد کنم بعدم بریم پایین تا ببینیم چجوریه. اسپن A داره رو به بالا میره ولی کندلا دارن رو به پایین میان. این میتونه در خطوط پیش بینی ایچیموکو به این صورت باشه که ما میتونیم یه بالایی بزنیم. کندم یه ساعت دیگه بسته میشه، اگه یه ساعت دیگه همین جوری بسته بشه، ترجیح من بعد از اسپن آ و این سوده شاید مثلا بخواد اینجا رو رد کنه، مثلا یه حرکت سودی بدن. بذار بریم 2 ساعته رو یه نگاه بندازیم. توی 2 ساعته کراس نزولی انجام دادن، برابری هم بوده اگه دقت کنید. کراس برابری 2 ساعته و ابر کلوفت تقریبا اسفن بی داره میره، اسفن آ فلت شده، رد کردن اینجا میتونه سخت باشه. یه لولی هم ما اینجا توی 4 ساعته کشیدیم که بریم تایم پایینتر قوی تر میشه واسمون. احتمال اینکه بخوام بگم ریزش شدیده کم میشه ولی میاد داخل اب و اصلا کلا ممکنه نوسان کمتری داشته باشیم، به شرط اینکه از اینجاها پاشه. به شرط اینکه از اینجاها پاشه میتونیم حرکت بالایی رو داشته باشیم. در غیر اون صورت من بخوام مثلا بگم اینجا نزولی میشیم، نه نزولی میشیم، شاید دوجی هم کندل بعدی هم دوجی باشه. ولی فکر کنم حالا چیزی که در نظر دارم اینه که یه کندل سبز تقریبا قدرتمندی رو بخوایم روش داشته باشیم.
این همش به خاطر فشار ابری که زیرش داره. من نمیتونم قدرت تصمیم گیری ما دقیق تر کنم واسهتون، ولی میتونم برم 1 ساعته لول امروزمون رو با پیوت پوینت مشخص کنم که شاید دید بهتری بهمون بده. لول R3 R1 و R2 اینجا تداخل لول ها رو داریم میبینیم. این خط زرده بود که گفتم مهمه، دقیقا خورده به اون باکسه که ما چند وقت پیشا کشیدیم، پس شاید بهتر باشه پاکش کنم مثلا. ها یه دقت بشونیم باکس هست، پس من پاکش میکنم. یعنی باکس رو تایم پوینتر داریم، من پاکش میکنم که بهتر باشه، چارتمون خلوت تر باشه. تعدیل برم اینجا پاک بکنم اینا رو که چارت خلوت تر بشه واسه ما. 1 ساعت ما ابر رو شکستیم رو به پایین، ولی خب بسیار لول های مهم مقاومتی دارید، چه با ایچیموکو، چه با کندل شناسی، چه با پرایس، چه با کلاسیک، هر چیزی لول های به شدت زیادی رو داریم. شکستش لازم قوی باشه، رد کردنش لازم پرقدرت باشه. فکر ممکنه بکنه از اینجا رد شدنش سخته چون اینجا رو داریم، از اینجا رد شدنش سخته، چه کانال هست چه اون مقاومت هست، سخته رد کردنش. ولی دیدی که بهمون میده اینه که حداقل 63 و 93 گپ رو شکل دادن. اینجا تنکانسن هم اومده زیر کندلا، میتونه یه حمایتی ازشون بکنه. فاصله هم زیاد شده، نسبت زور خریدارا هم بیشتره، یه حجمی هم داریم میخوریم، لولش هم پایین‌تر بیشتر داریم تا بالا سرش. یه فلتی هم اینجا داریم. من انتظاری که دارم نسبت به 4 ساعته و 2 ساعتی که دیدم زیرشون قویه، 1 ساعت هم همینطوره، 2 ساعت هم همینطوره، 4 ساعت هم همینطوره، میتونم انتظار اینا داشته باشم بخواد بیاد اینجا رد کنه بره، چون یه بازشوندگی هم دارم توی اپ میبینم، میتونم انتظارش داشته باشم که بگم میتونه ردش کنه. احتمالا شاید امروز روی بیت کوین صعودی تر ببینیم نسبتا. اینجا هم باز میگم یه بازشوندگی توی 93 داریم، کراس که انجام دادن دیگه داره فیک میشه، کندلا پرقدرت برگشتن، رد کردن این ابر توی نیم ساعته میتونه آسون باشه. داره میره سمتش یه کراسی انجام بده با کیجن تنکنسن. بریم 15 دقیقه. اینجا کیجنسن رو به پایین داره حرکت میکنه، حجمم نداریم. واسه یه لانگ بعد از اینجا میتونه خوب باشه. واسه یه شورت هم بعد از اینجا ریسکی، من خودم خود ترجیحاً رد کردن اینجاست، یعنی قبل شورت رو بازی میکنم ولی ترجیحاً اونجا میتونه باشه. پس فعلا دید امروزمون میتونه نسبتا اینجوری باشه که ما صعودی هستیم و میتونیم بشیم. هنوز که نیومدیم لول پایین‌تر که دید نزول بگیریم و یا دید اصلاحی که بعد از اصلاحی که داشتیم تو این 1-2 روزه به نظر من میتونه حرکت صعودی داشته باشه، چون حالتی هم دارن میگیرن که به خودشون صعودی بشن. ضد و نقیض چون زیاده من نمیتونم درست مثلا بهتون بگم. فاصله تقریبا خوب 60 93 کراسشون صعودیه، هنوز نزولی نشدم من دیدن نزول بگیرم. اپ تقریبا توی 1 ساعته داره کلوفتر میشه. فاصله کندلا خطوط همگی با هم خوبن. چینش و گارد خطوط تنکانسن کیجنسن نزولی 60 93 صعودیه، ابرم نزولیه. اینا رو خودتون دیگه ترازو بندی کنید. شیب خطوط صافه، تنکانسن رو به پایینه، میتونه همینجا برگشت بخوره مثل نیم ساعته کیجنسن صافه. زد و نقیض زیاده، باید صبر کنیم تا اون حالت مناسب روندارش رو بگیرم. مثلا اینجاها تقریبا یه حالت خوبی ها میتونسته شکل بده نداده. یعنی اینجا وقتی ریزش کرد شما شاید میتونستی، تو پوزیشن من نیستا، اینجا تو 5 دقیقه میتونستی یه موقعیت خوبی بگیری. من بخوام اینو بندازم من 5 دقیقه، اینجا شما مثلا تو 1 دقیقه 5 دقیقه میتونستی با استاپ اینجا مثلا بازم زیاد بوده، شاید اینجا مثلا موقعیتی رو باز کنی. تو استراتژی من نبوده، حالتش هم درست نبوده. من میگم هر موقع پوزیشن بخواد به من سیگنال بده باید تقریبا اون پارامترایی که توی ایچیموکو هست و تو استراتژی خودم هست و با هم اتفاق بیفته. اینجا با هم اتفاق نیفتاد، یعنی اینجا ریزش کردیم، توی اپ بودیم، نوسان دادیم، 60 93 سعودی بودن، رفتیم توشون، باز برگشتیم، اینجا نزولی شدن. خب حرکت نوسانی زیادی نداشتیم، بعد دوباره سعودی شدن، رفتن رو به بالا. 1 ساعتش هم بخوایم ببینیم خوردن مثلا به اینجا، کلیاتش خیلی ضد و نقیض داره واسه من. ولی چون تایم بالاتر قدرت نشون میده و زیرش هم مقاومت زیادی هست
به شرط اینکه بخوایم رد کنیم اینجاها رنج بزنیم، اینجاها یه رنجی بزنیم که البته خیلی کوچیکه فاصلهش، میتونه از ابرم رد شه. اینو من فعلا همینجا میذارم، واسه اینم همینجا اوکیه. نیم ساعت هم یه نگاهی دیگه بندازم واسهتون. اینجا به نسبت میخوام بیان یک کراسی انجام بدن، اگه انجام شد ما حالت سوریه گرفتیم، میتونیم موقعیت خوبی داشته باشیم. در غیر این صورت واسه باز کردن پوزیشن نزول یا همون ریزشی شورت تصمیمش به خودتونه. من آنچنان دیدی ندارم نسبت بهش، چون مقاومت‌های سختی داره، ترجیح میدم صبر کنم. قبلش بگم مگه قبل نگفتم بهتون، من فراموشی گرفتم. اینجا رو که بهتون نشون دادم تون تقریبا رده آخره. میم کوینا، آل کوینا، شبکه‌های دیگه حرکت سودیشون رو داشتن، تون نرفته، نه خودش نه میم کویناش نه چیزایش. اگه دوست دارید بدونید چرا میم کوینتون نرفته، چرا خودتون حرکت نکرده، اصلا خود چارت تون رو بیان واسهتون بررسی کنن، حتما توی کامنت واسه من بنویسید. اگر تحلیل خوشتون من میتونید لایک کنین، اگه خوشتون نمیاد میتونید دیسلایک کنین. نظری انتقادی دارین توی کامنت میتونید واسه من حتما بنویسید. دیگه حرف باقی نمیمونه. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.